سلام، من تانا هستم. به کانال من خیلی خوش اومدید. همونطوری که بهتون قولش داده بودم قراره که این هفته در مورد پوست خشک و دهیدراته با هم دیگه صحبت بکنیم، تفاوتشون رو بفهمیم و بدونیم که چجوری میتونیم تشخیصش بدیم و درمانش کنیم. مردم همیشه از من در مورد محصولات مناسب پوست خشک سوال میکنن، اما به نظر من اولین سوالی که باید بپرسن اینه که آیا اصلا نوع پوستشون خشک هست یا نه. پس لازمه که اول در مورد تفاوت بین پوست خشک و دهیدراته با هم دیگه صحبت کنیم. خشکی یا پوست خشک در واقع نوع پوست شماست. وقتی شما میگی پوست من خشکه یعنی نوع پوست من خشکه. اما وقتی که میگی پوست من کم آبه در واقع این نوع پوست شما نیست، این شرایط و وضعیت پوست شماست. پس هر نوع پوستی میتونه دچار کم آبی بشه. پس بیایم اول در مورد پوست کم آب با هم دیگه صحبت بکنیم، چون به نظر من بزرگترین مشکلی که هست و همه درباره‌اش صحبت میکنن و میگن پوست من خشکه، در اصل نوع پوست اونا خشک نیست الزاماً و ممکنه که پوستشون دچار کم آبی باشه و اینها اصلا دو تا مقوله از هم متفاوت هست. بزرگترین عامل بین پوست‌های خشک و کم آب اینه که پوست اون آب کافی رو نداره و فاقد اون رطوبت مورد نیازی هستش که شما بهش نیاز دارید. اما پوست خشک فاقد چربیه. پوستتون رو به صورت ساختار چند لایه در نظر بگیرید و زمانی که پوست شما دچار کم آبی میشه بیرونی ترین لایه و در واقع پایین ترین لایه دچار کم آبی هستش. یعنی آبی که پوستتون بهش نیاز داره وجود نداره. این پوست به مواد مغذی زیادی نیاز داره که در واقع اون رو تو خودش نداره و این موقع است که شما در واقع یه سری خطوط چین و چروک ریز توی صورتتون میبینید. پس وقتی شما چین و چروک عمیق توی صورتتون دارین این کاملا فرق میکنه و راه حلش هم جدا هستش. اما من دارم در مورد چین و چروک های خیلی ریز صحبت میکنم که وقتی که توی آینه دارین از نزدیک پوستتون رو بررسی میکنین خیلی مشهوده و میتونین اونا رو ببینین. حالا وقتی که این خطوط خیلی ریز توی صورتتون پدیدار میشه، اگر شما از مرطوب کننده بخواید استفاده بکنید میبینین که تا حدی اون چین و چروک ها محو شدن یا حداقل کمتر شدن. پس این اون شرایطیه که پوست شما دچار کم آبی شده و کاملا راه حلش خیلی فرق میکنه و شما اصلا نیاز ندارین که بخواین از فیلرهای پرکننده یا از بوتاکس استفاده بکنید، چون اصلا راه حلش این نیست. ما حالا برای خطوط عمیق‌تر میایم از بوتاکس استفاده میکنیم که به نظرم برای از بین بردن چین و چروک بهترین هستش که حالا ویدیوش بالای صفحه میاد توی کانالم. اگه دوست داشتین در موردش اطلاعات داشته باشین میتونین که اون ویدیو رو هم تماشا بکنید. ولی این خطوطی که دارم در موردش باهاتون صحبت میکنم در واقع به خاطر کم آبی یا خشکی پوست شما در واقع دچارش هستین و راه حل داره، اصلا نگران نباشید. خب حالا ما میخوایم بدونیم که درمانش چی هست و ما چیکار میتونیم برای پوست کم آبمون انجام بدیم. کافیه که از پوستتون مراقبت بکنین، مواد مغذی که لازم داره رو بهش برسونین و رطوبتی که نیاز داره رو بهش بدین. نشونه دیگه کم آبی پوست التهاب و قرمزی توی پوستتون هستش و ما لازم داریم بدونیم که چه چیزی باعث کم آبی توی پوست ما میشه. عوامل بیرونی زیادی وجود داره که جلوتر در موردش صحبت میکنیم. و اما اولین و مهمترین عاملی که وجود داره میخوام در موردش باهاتون صحبت کنم محصولاتی هست که شما برای پوستتون استفاده میکنین که خیلی نقش مهمی داره و ممکنه که باعث بشه پوستتون دچار کم آبی بشه. شستشوی بیش از اندازه پوستتون و استفاده از صابون ها یک دلیل خیلی بارز هست که پوست رو دچار خشکی و کم آبی میکنه. جالبه بدونین کارهای ساده که هرگز تصور نمی‌کنین میتونه پوستتون رو دچار کم آبی کنه، مثل لایه برداری بیش از حد.
لایه برداری همونقدر که فواید خیلی زیادی برای ما داره، بیش از اندازه لایه برداری کردن خیلی آسیب‌های دیگه‌ای هم حالا به غیر از کم‌آبی برای ما ایجاد میکنه. پس حتما استاندارد از تمام محصولات استفاده کنید. شما باید این رو یاد بگیرین که توی روتینتون استفاده از حالا محصولاتی که دارین، روتین و حالا لایف استایلی که دارین، همیشه تعادل رو برقرار بکنین، چون تعادل توی استفاده از محصولات و روتین ها خیلی نقش مهمی برای ما داره. عوامل بیرونی مثل آب و هوا خیلی نقش مهمی رو توی این قضیه برای ما ایفا میکنه. پس خیلی مهم هستش که توی چه شرایط آب و هوایی در واقع دارین زندگی میکنین. مثلا الان که هوا نزدیک زمستونه، خیلی سوالات زیادی در مورد خشکی پوست از من پرسیده میشه، چون هوای سرد پوست رو دچار خشکی میکنه، پوست مقدار سفت‌تر میشه، سخت‌تر میشه، یه سری ترک‌ها روش اتفاق میفته و اون خطوط و چینه چروک ریزی که گفتم یه خورده بیشتر تشدید میشه. پس شمایی که پوست خشکی نداشتین و الان نزدیک زمستون شده و احساس میکنی که پوستتون کم آبه یا خشک شده، علت اصلی این مسئله شرایط آب و هوایی هست. عوامل بیرونی دیگه‌ای هم هست که پوستمون رو حالا دچار این وضعیت میکنه و حتی اگر شما مثلا توی خونتون بخاری دارین و نزدیک بخاری میمونین، این اتفاق براتون میفته. پس اگر که زمستونه شما دارین از بخاری استفاده میکنین، لطفاً آب زیاد مصرف کنین که این حالت براتون اتفاق نیفته. باید بگم که چیزای دیگه هم وجود داره، مثل مصرف کردن مواد الکلی، خوردن بیش از یک فنجان قهوه و حتی بیش از اندازه استفاده کردن از چای هم میتونه تاثیرگذار باشه. میدونم عوامل خیلی زیادی رو در مورد کم آبی پوست گفتم، ولی لازمه که شما همشون رو بدونید. خبر خوب اینه که شما میتونید پوست دچار کم آبی رو درمان کنید. اولین و مهمترین کاری که شما باید انجام بدین اینه که پوستتون رو و بدنتون رو آب رسانی کنید. ما باید پوستمون و بدنمون رو هم از بیرون هم از درون در واقع هیدراته نگه داریم. حالا چطور میتونیم این کار انجام بدیم؟ مقدار مناسبی آب بخوریم که بدنمون از درون هیدراته بشه. اگر بخواین به لیوان آبتون یک برش لیمو هم اضافه کنین، به جذبش خیلی بیشتر کمک میکنه. میشه از میوه ها و سبزیجاتی که خب مقدار زیادی آب داخلشون هم هست استفاده بکنید. و در رابطه با بیرون بدن شما میتونین که از آبرسان ها استفاده بکنین که نقش بسیار مهمی توی این وضعیت دارن. و اگر جایی زندگی میکنین که خیلی از کولر استفاده میکنین، نیاز دارین که یک دستگاه رطوبت ساز داشته باشین یا از این دستگاه هایی که بخور سرد هست بخواین استفاده بکنین. خب بریم سراغ پوستای خشک. اولین و مهمترین کاری که کسانی که پوست خشکی دارن باید بکنن و باید بدونن اینه که از یک شوینده بسیار ملایم استفاده بکنید. ژل های شوینده خب قدرت پاک کنندگی بالاتری دارن، بهتر که از اونها استفاده نکنین و حتی اگر از شستشو دهنده های حالا فومی هم استفاده میکنین، سعی بکنین که یک حالا برندی رو انتخاب بکنین یا نوعی از اون رو انتخاب بکنین که ملایم باشه. خب ما تا اینجا در مورد این صحبت کردیم که پوستای کم آب در واقع فاقد آب و رطوبت لازم است و پوستای خشک فاقد چربی. و منظور از این که میگیم یک نفر پوست خشکی داره و فاقد چربیه، اینه که پوستشون قدرت چربی در واقع نداره. برای اینم که بخواین تشخیص بدین که حالا نوع پوستتون چی هست، آیا شما پوست خشکی دارین یا نه، باید این رو بدونین که پوستای خشک در واقع یه بافت سفت‌تری داره، یه خورده سخت‌تر هستش و شما حالا زمانی که بخواین دقت بکنین ممکنه که در مواقعی بغل بینی، بغل لب‌ها یه پوسته هایی رو ببینید. روش دیگه ای که میتونین متوجه بشین که پوست شما خشکه یا کم آبه، اینه که شما زمانی که بهش مرطوب کننده آبرسان میزنین سریع مواد و پوست خشک جذب میکنه. موضوع دیگه ای که لازم ما در مورد پوست خشک بدونیم اینه که پوست خشک در واقع اون محافظ رو نداره و این توانایی رو نداره که آب رو توی خودش قفل بکنه و نگه داره. همین باعث میشه که هیچ مانع قوی نداره، خیلی راحت ملتهب میشه، خیلی راحت تحریک میشه.
راه حلش هم اینه که از یک مرطوب کننده سنگین بخواین استفاده بکنین. حالا چیکار میکنه این مرطوب کننده سنگین؟ در واقع شما آبرسان رو که میزنین، به خاطر اینکه پوستتون اون محافظت رو در واقع نداره، خیلی سریع این از بین میره. برای اینکه ما بتونیم تایم طولانی تری در واقع این رو توی پوستمون نگه داریم و قفل کنیم، اینی که بخوایم از یک مرطوب کننده قوی استفاده بکنیم و اون این نقش رو برای ما در واقع ایجاد میکنه، باعث میشه که تایم طولانی تری اون رطوبت لازمه توی پوستمون بمونه. اما اینکه چطور باید پوست خشک رو درمان کرد خیلی سوال عجیبی هست، چون که این نوع پوست شماست. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. اگر از اینجور ویدیو دوست دارین حتما داخل کامنت ها برای من بنویسین. موضوعی که هفته آینده قرار در موردش با هم دیگه صحبت بکنیم مربوط میشه به 5 اشتباه رایج پوست های جوشدار. از دستش ندین. اینستاگرام من روی صفحه میاد، خالی از لطف نیست که اون رو هم فالو داشته باشین. هر سوالی، نظری، چیزی داشتین توی کامنت ها برای من بنویسین تا جایی که بتونم سعی میکنم جوابتون رو بدم. ممنون که با من همراه بودین. تو ویدیوی بعد میبینمتون.